تیتر اول امشب: آمریکا میگوید فقط چند ساعت تا بازگشت تحریم‌های سازمان ملل علیه ایران باقی مانده. کشورهای عضو برجام اما نظر دیگری دارند. رود گینزبرگ، یکی از تاثیرگذارترین قضات دیوان عالی ایالات متحده درگذشت، 45 روز مانده تا انتخابات، حالا کرسی خالی او چه معنایی برای آمریکا دارد؟ و موج سوم شیوع کرونا در ایران. وزارت بهداشت گفته همه کشور در وضعیت قرمز و هشدار قرار گرفته. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. کمتر از 8 ساعت تا بازگشت کامل تحریم‌های سازمان ملل علیه ایران باقی مونده. دست کم اونطور که وزیر خارجه آمریکا میگه. اعضای برجام از جمله 3 کشور اروپایی عضو این توافق اما نظر دیگری دارن و گفتن تلاش‌ها برای برگشتن تحریم‌ها رو غیرقانونی میدونن. رئیس جمهوری ایران حسن روحانی هم گفته آسوده بخوابید که فردا هیچ خبری نیست. نماینده ویژه آمریکا در امور ایران الیوت آبرامز هم میگه حکومت ایران از فردا تحت فشار بیشتری قرار میگیره. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از بهترین کارشناسان و خبرنگاران با شما خواهیم بود. اول اجازه بدید بریم به پایتخت آلمان برلین. همکارم احمد صمدی از مقابل دفتر صدر اعظم آلمان با ماست. احمد، واکنش اروپایی‌ها چه بوده به این ادعا که تا چند ساعت دیگه همه تحریم‌های سازمان ملل علیه ایران برمیگردن؟ فرداد، اروپایی‌ها دارن مجددا به همون موضع قبلیشون اصرار میکنن و معتقدن که آمریکا چون در سال 2018 از برجام خارج شده، بنابراین این صلاحیت رو نداره که بخواد تصمیم بگیره و در واقع اون مکانیزم ماشه رو و نظام بازگشت تحریم‌ها رو فعال بکنه. بر همین اساس هم در نامه‌ای که دیشب نوشتن برای رئیس شورای امنیت سازمان ملل، در اونجا توضیح دادن که ما همچنان می‌خوایم که برجام باقی بمونه و ما به تعهداتی که در برجام دادیم متعهد هستیم و هر گونه اقدام دیگه‌ای که قرار باشه از سوی آمریکا انجام بشه برای فعال کردن تحریم‌ها، ما با اون مخالف هستیم و این وجاهت قانونی نداره. بر همین اساس هم با این حال کشورهای اروپایی تاکید میکنن که اونها هم نگران تحریم‌های تسلیحاتی ایران هستن، یعنی معتقدن که جمهوری اسلامی ایران به خاطر اون اقدامات بی‌ثبات کننده که در منطقه داره لازم هستش که تحریم‌ها بر او اعمال بشه، اما میگن که راهی که آمریکا در پیش گرفته درست نیستش و خودشون هم بر همین اساس اومدن و تحریم‌هایی که اتحادیه اروپا، تحریم‌های تسلیحاتی که اتحادیه اروپا بر ضد ایران کرده بود و تا سال 2023 تمدیدش کردن. با این حال احتمال میره که شاید آمریکا بخواد به کمیته ناظر بر تحریم‌ها مراجعه بکنه که با این باز هم محافل سیاسی در آلمان میگن که این هم از سوی شورای امنیت رد خواهد شد. احمد صمدی، روبروی دفتر صدر اعظم آلمان در برلین، ممنونم از تو. اما آیا آمریکا اونطور که مدعی واقعا میتونه مکانیزم ماشه رو فعال کنه؟ قضیه یکم پیچیده است. ایران و حامیان برجام میگن ایالات متحده آمریکا از این توافق خارج شده و بنابراین نمیتونه از مکانیزم ماشه استفاده کنه. روحانی هم گفته یک شنبه هیچ اتفاقی نمیفته. بنابراین ملت ما کاملا حواسشون جمع باشه. روز شنبه و یک شنبه روز پیروزی ملت ایرانه. روز شکست مفتضحانه آمریکاست. اما آمریکا میگه درسته که تو برجام نیست، اما بر اساس قطعنامه 2231 شورای امنیت میتونه این کارو بکنه. قطعنامه 2231 شورای امنیت از دل برجام در اومده و امضای آمریکا هم زیرشه. سازوکار برگشت تحریم‌ها اینطوریه که اگر یکی از کشورهای عضو برجام، مثلا آمریکا، برای نقض جدی تعهدات برجامی ایران شکایت کنه، میتونه بعد از طی روندی همه تحریم‌های شورای امنیت رو برگردونه. شورای امنیت البته میتونه شکایت رو نپذیره که در اون صورت شکایت در همونجا متوقف میشه. اما اگر شورای امنیت تصمیم بگیره در مورد قطعنامه‌ای برای تداوم لغو تحریم‌ها رأی‌گیری کنه، این قطعنامه باید ظرف 30 روز به تصویب اعضا برسه. اینها قطعنامه‌های مشروع شورای امنیت هستند و آمریکا همون کاری را می‌کند که همیشه کرده. آمریکا به مسئولیت خود برای برقراری صلح و این بار در خاورمیانه عمل می‌کند. ما هر کاری که لازم باشد برای بازگشت تحریم‌ها انجام می‌دهیم. اما با اینکه شورای امنیت سازمان ملل درخواست آمریکا رو برای برگردوندن تحریم‌ها رد کرده، آمریکا در ابتدای شهریور ماه فرایند 30 روزه بازگردوندن تحریم‌ها رو کلید زد. فرایندی که به گفته آمریکا باید حدود 7-8 ساعت دیگه فعال بشه. آمریکا به عنوان امضا کننده قطعنامه 2231 و عضو دائم شورای امنیت هرچند دیگه در برجام نیست،
اما شاید همچنان بتونه مکانیزم ماشه رو فعال کنه. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از برلین آلمان، با ماست. آقای براتی، یک اختلاف حقوقی به نظر وجود داره بین تفسیری که اروپایی‌ها، چین و روسیه دارن از قطعنامه 2231 و ایالات متحده آمریکا. به نظر شما اونطوری که آمریکایی‌ها دارن میگن تا 7-8 ساعت دیگه آیا تحریم‌های شورای امنیت علیه ایران باز خواهند گشت یا ایران همون مسیری رو که داشته ادامه خواهد داد؟ خب تعبیر و تفسیر آمریکا این هست که باید برگردن، اما این سیاست چنانچه این تصمیم هم همونطوری که آمریکا میخواد انجام بگیره دو نتیجه داره، یکی برای ایران، یکی برای کشورهای اروپایی، روسیه و چین. برای ایران تغییر چندانی در وضع پیدا نخواهد شد، چون همکنون 90% تحریم‌های مورد نظر آمریکا با تصمیم آمریکا در سطح بین‌المللی داره انجام میگیره. میمونه اون 10% بقیه در سرنوشت جمهوری اسلامی اونچنان مؤثر نخواهد بود، اما در قسمت دوم بسیار تاثیرگذار خواهد بود، چون آمریکا به تصمیمی که گرفته دور شده از همراهان غربی خودش که این تصمیم رو نمیپذیرند. بنابراین اگر اروپایی‌ها به تعبیر و تفسیر خودشون از برجام بمونن، در حقیقت آمریکا مجبوره که تمامی به اصطلاح مکانیزم‌های حقوقی و اقتصادی رو علیه کشورهای اروپایی به عنوان ناقض برجام به کار بندازه، یعنی شرکت‌های اروپایی رو تحریم بکنه، بانک‌های اروپایی رو تحریم بکنه، جرایم گوناگون برای دولت و کشورها قائل بشه، همینطور در مورد چین و روسیه. خب اگر در نظر بگیریم که شورای امنیت تنها نهاد رسمی بین‌المللی است برای تأمین صلح و امنیت جهانی، وقتی این شورا در عمل در کار بیفته و جز آمریکا بقیه مشترکین شورای امنیت اصلا شرکتی نداشته باشند در این تأمین صلح و امنیت برای دنیا، خب معلوم میشه که شورای امنیت در عمل دیگه وجود نداره. بنابراین تصمیم آمریکا جدا از سیاست آمریکا در مورد ایران و اهدافی که داره میتونه برای آینده شورای امنیت خوب نباشه. خب البته این که شورای امنیت در شکل کنونیش هم خوب کار نمیکنه مورد توافق همه است. خیلی برنامه هست که ساختار شورای امنیت تغییر پیدا کنه. شاید الان یک امکان و به اصطلاح محیطی باشه که این تغییر بتونه به وجود بیاد در آینده نزدیک، ولی من زیاد امکانی برای این نمیبینم که آمریکا در رابطه با اروپایی‌ها از نظر حقوقی موفقیت داشته باشه. ممنونم از شما. مهران براتی از برلین آلمان با ما. روت گینزبرگ، قاضی دیوان عالی ایالات متحده آمریکا، دیشب در 87 سالگی درگذشت. خانم گینزبرگ یکی از تاثیرگذارترین چهره‌های تاریخ معاصر آمریکاست. مرگ او در حالی که فقط 45 روز تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا باقی مونده، حساسیت این انتخابات رو دوچندان میکنه. در صورت بروز اختلاف در انتخابات، دیوان عالی میتونه نقشی کلیدی در نتیجه نهایی بازی کنه، همونطور که در سال 2000 بازی کرد. امشب دیوان عالی آمریکا رو زیر ذره بین میبریم. دیوان عالی آمریکا مهمترین نهاد قضایی در ایالات متحده و مرجع نهایی تفسیر قانون اساسیه. این یعنی چی؟ یعنی وقتی اختلاف نظری درباره یک قانون یا دعوای حقوقی اونقدر بالا میگیره که تطابقش با قانون اساسی زیر سوال میره، پرونده میاد اینجا. تصمیماتی که در این ساختمان گرفته میشه تأثیرات عمیقی روی زندگی آمریکایی‌ها و حتی مردم دیگر نقاط جهان داره. تعداد قضات دیوان عالی برای 151 سال گذشته 9 نفر بوده. قبلش البته بین 6 تا 10 نفر در نوسان بوده. وقتی یه قاضی میمیره یا استعفا میکنه، رئیس جمهوری وقت قاضی جدیدی پیشنهاد میده که باید به تایید مجلس سنا برسه. برخلاف رئیس جمهور اما قضات دیوان عالی مادام العمرن. بنابراین انتخاب یک قاضی تأثیراتی به مراتب طولانی‌تر از دوران زمامداری یک رئیس جمهور داره. قرار قضات بی‌طرف باشند و فقط بر اساس نص صریح قانون اساسی تصمیم بگیرن، اما در عمل بعضی قضات گرایش‌های محافظه‌کارانه یا لیبرال تر دارن. این ترکیب که الان روی دیوار می‌بینید گرایش سیاسی قضات دیوان عالی تا قبل از مرگ خانم گینزبرگ رو نشون میده. می‌بینید که نصف قضات کم و بیش لیبرالن و نصف دیگه قضات محافظه‌کار و قاضی ارشد جان رابرتس هم تقریباً در میانه وایستاده. حالا اگر دونالد ترامپ بتونه یک قاضی محافظه‌کار جدید به دیوان عالی بفرسته،
تعداد دیوان به نفع محافظه‌کاران تغییر میکنه. خبری خوش برای جمهوری خواهان و کابوسی برای دموکرات‌ها. اما فقط 45 روز تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا باقی مونده و شک نکنید که در چنین زمانی دموکرات‌های سنا به جد جلوی انتخاب یک قاضی جدید مقاومت میکنن. دفعه قبل سال 2016 زمان اوباما وقتی قاضی آنتونین اسکالیا فوت کرد، رهبر جمهوری خواهان سنا میچ مکانل گفته بود چون نزدیک انتخابات مجلس سنا برای قاضی پیشنهادی اوباما جلسه استماع برگزار نمیکنه. سنا صلاحیت نامزد این کرسی را که توسط رئیس جمهور بعدی معرفی میشه بررسی خواهد کرد، هر کسی که باشه. حالا اما همین آقای مکانل میگه سنا آماده رأیگیری برای قاضی پیشنهادی ترامپه. پیچیدگی دیگه داستان اینه که حالا که تعداد قضات 8 نفر شده، اگر جای خانم گینزبرگ همچنان خالی بمونه، در صورت بروز اختلافی در نتیجه انتخابات و رسیدن موضوع به دیوان عالی ممکنه قضات به اجماع نرسن و 4-4 مساوی به دو سوی یک دعوای انتخاباتی رأی بدن. این خودش میتونه یک بحران قانون اساسی درست کنه. خب اینجا در استودیو با من آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هست و بیژن کیان کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی در کالیفرنیا هم از طریق خط اسکایپ به ما پیوسته. با آقای کیان شروع میکنم. آقای کیان، آقای میچ مکانل سال 2016 مگر نگفتم انتخابات نباید یک قاضی جدید به دیوان عالی بفرستیم؟ چه شده که الان که دوران جمهوری خواهاست نظرش رو عوض کرده؟ خب یک واقعیت سیاسی است. سال 2020 هیچ شباهتی به سال 2016 ندارد، هرچند که کسی که در رأس سنا قرار گرفته آقای میچ مکانل همون شخص هستند تا اوضاع و شرایط فرق می‌کند. بنابراین انتظار نمی‌رود که ایشان همونطور که در 2016 عمل کردند در 2020 هم عمل بکنند. آقای آرامش، نظر شما چه هستش؟ میدونم همون موقع هم بعضی جمهوری خواهان بودن که میگفتن ببین این کاری که الان بلایی که در واقع داریم سر دموکرات‌ها میاریم ممکنه یه روزی سر خودمون بیاد. خیلی هم طول نکشید 2020 و الان اتفاقی مشابه برای جمهوری خواهان. چرخ گردون جالبه. با سلام عرض می‌کنم خدمت دوست عزیزم آقای بیژن کیان. ببینید اون موقع 275 روز به انتخابات ریاست جمهوری مونده بود. یعنی 20 فوریه 2016 میچ مکانل میاد میگه نخیر وسط سال انتخاباتی است، الان 45 روز مونده. یعنی این حرف به نظر یک دروغ سیاسی است. خب برام از اون طرف واقعیت سیاسی رو قبول میکنم. بله، هر کسی در قدرت هست میخواد به زور یا به اون وسیله‌ای که داره نماینده‌های خودش و قضات خودش در مسند بنشونه، ولی اینم دلیل نمیشه که ما ساکت بشینیم و این به قول معروف کذبی که اون موقع گفته شده، قول‌هایی رو که مثلا 2 سال پیش آقای لینزی گرام که الان رئیس کمیته قضایی مجلس هست گفتش که من موقعی که رئیس کمیته قضایی بشم تا موقعی که انتخابات برگزار نشه نخواهم گذاشت که یک کاندیدی رو در سال انتخابات کسی بیاره و اونجا به قول معروف به رأی سنا برسونه و بالاخره فشار از دو جهت خواهد بود. ولی همونطوری که خودت هم در گذشته گفتی، بزرگترین به نظر من میراث یک رئیس جمهور قضات دیوان عالی کشورش هستند. قضاتی است که منسوب میکنه به اون 13 دایره تجدید نظر و 1109 دادگاه بروی فدرال. مادام العمر میمونن و حقوقی چون حقوق دگرباشان، حقوق مذهبی، حقوق زنان، اینها بسیار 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 تحت تاثیر قرار میگیره و آقای ترامپ به خاطر اینکه انتخابات تندی هم هست به اون خواستگاه اجتماعی بسیار بسیار وفادارش که مسیحیای تبشیری تند و سفیدهای بدون مدارک به قول معروف لیسانس هستن که اون میشه خواستگاه اصلی. نمیگم همه اینطوری هستن ولی به خصوص مسیحیان تبشیری تند سفید پوست به خاطر که اونها رو تهییج بکنه ممکنه قاضی رو منصوب بکنه کم از ایدئولوژی که بسیار مذهبی باشه، ضد همجنسگراها باشه، ضد حقوق زنان برای سخت جنین و مسائل بارداری باشه. اشاره کردی همین الان رویترز گفته که 2 تا قاضی هست. بعضی منابع به رویترز گفتن که ممکنه بیاد، در موردش ازتون خواهم پرسید. باربارا لگوا کوبایی تبار قاضی فدرال دادگاه استیناف حوزه 11 آمریکا، یعنی فلوریدا و آلاباما و جورجیا. من خودم اونجا و همینطور امی کنی بارت قاضی فدرال که 7 فرزند داره. ببینید مثلا ایشون خیلی شبیه آقای اسلامی هستن و خانم بارت هم که استشو بردید. بخوام فقط مسئله مذهبی رو بگم.
7 تا فرزند دارنشون، یعنی اصلا اعتقادی به استفاده از پیشگیری بارداری ندارن و این حق رو هم از خانم‌ها خواهند گرفت. تصاویری هم که داشتیم می‌دیدیم اشاره بکنم تصاویر زنده است از روبروی ساختمان دیوان عالی ایالات متحده آمریکا در واشنگتن دی سی. همونطور که می‌بینید پرچم آمریکا نیمه برافراشته است به احترام مرگ خانم گینزبرگ و تعداد زیادی از طرفداران او هم در بیرون این ساختمان در این روز آفتابی در واشنگتن دی سی جمع شدند. آقای کیان، 45 روز بیشتر تا انتخابات نمونده. متوجه هستم که هر رئیس جمهوری، جمهوری‌خواه یا دموکراتی خیلی براش مهم هست که دیوان عالی پر باشه از قضاتی که به گرایش سیاسیشون نزدیکتر هست به اون حزبی که رئیس جمهور در قدرت هست. اما فکر نمی‌کنید در این فرصت کم این میتونه در واقع یه جوری شاید پاشنه آشیل بشه برای آقای ترامپ، برای اینکه 45 روز فرصت داره و باید درگیر بشه در سنا و دعواهاشون با دموکرات‌ها؟ خب ببینید چندین اتفاق همزمان داره اتفاق میفته. نمیتونیم فوری قضاوت بکنیم که این به نفع آقای ترامپ هست یا اینکه به نفع آقای بایدن. اول اینکه هم جمهوری خواهان و هم دموکرات ها بیشتر تهییج خواهند شد با این اتفاق، با درگذشت خانم روت بیدر گینزبرگ تهییج خواهند شد که مشتاقانه تر به صندوق رای بروند. هم جمهوری خواه و هم دموکرات ها و هر دو دلایل خودشون رو دارن. از طرفی بانوان رای دهنده بسیار حساس هستند نسبت به این مسئله و هیچ بعید نیست که کسانی که تمایل و گرایش به حزب جمهوری خواه داشتند و شاید قصد داشتند که به آقای ترامپ رای بدن از طبقه بانوان، رای دهندگان بانوان در آمریکا، این رأی رو عوض بکنن و به طرف آقای بایدن گرایش پیدا بکنن. از سوی دیگر کسانی که به شاید واسطه سلیقه شخصی و یا نوع صحبت کردن و رفتار آقای ترامپ از حزب جمهوری خواه از ایشان کناره‌گیری کرده و حتی علنا به مخالفت از ایشان در بعضی موارد برخاسته باشند، احساس بکنن که اینجا دیگه مسئله شوخی نیست و بایستی اون احساسات خودشون رو کنار بگذارن و به نفع آقای ترامپ رای بدهن. مسئله مهم این استش که بایستی توجه داشته باشید که با 45 روز وقت برای اینکه سنا بتواند که از کمیته رد بشه و بعد رأی رو به کل سطح سنا ببرد، ممکنه که این کار مشکل باشه، برای که این فرایند تحقیقاتی که بایستی انجام بشه در ارتباط با کاندیداها و منصوبین بیشتر از این طول خواهد کشید. خب خود من 2 بار این مسیر رو طی کردم و هر 2 بار هم دیدم که چطور یک سناتور و اون هم در مورد من هر دو هم حزبی های من از حزب جمهوری‌خواه بودن که مسیر رو متوقف کردن و البته این عملی هست. حتی یک عضو کمیته میتواند که به هر دلیلی مسیر رو متوقف بکنه. بنابراین من این احتمال رو نمیدم، هرچند که آقای میچ مکانل گفتند که ما این کار رو تا قبل از اتمام ریاست جمهوری آقای ترامپ تمام خواهی کرد. احتمال رو نمیدم که قبل از انتخابات این اتفاق بیفته. البته خب بعد از انتخابات هم یه دوره کوتاهی رئیس جمهور همچنان در کاخ سفید هست دیگه. فرصتمون چون کم هست اینو میخوام ازتون بپرسم آقای آرامش، اگر با فرض اینکه این کرسی خالی بمونه و فقط 8 قاضی در دیوان عالی بمونن و انتخابات آمریکا به یه مرحله برسه مثل 2000 در فلوریدا که دیوان عالی باید تصمیم بگیره، چه اتفاقی میفته؟ رأی دادگاه مسبوق رأی حساب شده خواهد بود. مثلا در زمان فلوریدا سوپریم کورت یا اون دیوان عالی ایالت فلوریدا تصمیم گرفت، چون مسئله فدرال بود و مسئله قانون اساسی بود، مسئله بود که حیاتی بود، مستقیم رفت به دیوان عالی کشور. ولی اگر یک به قول معروف تساوی باشه، دادگاه قبلی هر تصمیمی گرفته. حالا به خاطر اینکه در انتخابات این دفعه ببینیم آیا دادگاه تجدید نظر حوزه دی سی خواهد بود، دادگاه تجدید نظر حوزه نهم خواهد بود، یعنی این دادگاه‌های تجدید نظر در این 13 به قول معروف مدار هر چی که اونها تعیین بکنن، اگر البته شما دارید اینا میگید که جان رابرتس مثل آقای الیتو، مثل آقای کاونا و مثل آقای ارزم به شما تاماس اون هم بخواد رایش رو بشکنه و به نظر من جان رابرتس خیلی محافظه‌کارتر از اون چیزی است که مردم فکر میکنن. عملاً الان شده 5-3 نه 4-4. به خاطر همین اگر 4-4 هم بشه میره به رأی مسبوقی که اون دادگاه قبلی اومده به اون داده. انتخابات ریاست جمهوری آمریکا همیشه جالب هست. این 45 روز با مرگ خانم گینزبرگ حالا جالبتر هم شده. مطمئنم که در روزهای پیش رو هم آرش آرامش رو خواهیم داشت، هم آقای کیان، هر دو کارشناس امنیت ملی. سپاسگزارم از هر دوی شما آقایون.
موج سوم شیوع ویروس کرونا در ایران شروع شده و به گفته وزارت بهداشت تقریباً همه کشور در وضعیت قرمز و هشدار قرار گرفتن. این در حالیه که وزارت بهداشت هشدار داده در روزهای آینده وضعیت تهران بحرانی‌تر از قبل میشه. سخنگوی وزارت بهداشت از مرگ 166 نفر فقط در 24 ساعت گذشته خبر داده. بعضی از مسئولان دیگه میگن اگر وضع به همین ترتیب پیش بره آمار رسمی جانباختگان به زودی به 45,000 نفر میرسه. هرچند گفته میشه آمار واقعی جانباختگان حداقل 3 برابر بیشتر از آمار رسمیه. در اروپا آمار رسمی حالا دیگه از آغاز موج دوم سخن به میون آوردن. نخست وزیر بریتانیا بوریس جانسون میگه دولت اقدامات تازه‌ای برای مقابله با شیوع کرونا خواهد کرد. بعضی از منابع خبری از احتمال ابتلای روزانه 6,000 نفر به ویروس در هفته اول سپتامبر خبر میدن که از میزان شیوع در اوج خودش در بریتانیا هم بیشتر بوده. بعضی از همین حالا از احتمال بازگشت لندن به قرنطینه در هفته‌های آینده هم میگن. این در حالیه که در فرانسه، اسپانیا و ایتالیا آمار شیوع داره به شدت بالا میره. در همین حال کار روی واکسن کرونا همچنان ادامه داره. در ایران وزیر بهداشت مدعی شده که از یک شرکت هندی که صاحب اون یک ایرانی الاصل زرتشتیه 20 میلیون دوز واکسن خریداری خواهد شد. در آلمان آزمایش‌ها روی 10,000 نفر ادامه داره و دولت امیدوار واکسنی برای گروه‌های در معرض خطر تا نیمه اول سال آینده تهیه کنه. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد، با ما آقای غفاری تا یه مدت پیش میشنیدیم که احتمالاً قبل از پایان سال 2020 شاید یه نسخه‌ای از یکی از این واکسن‌ها دست کم به بازار بیاد. الان اما زمزمه‌ها داره عوض میشه، به نظر داریم میریم به سال 2021. دقیقاً همینطور هستش. هنوز این خوشبینی به هر حال وجود داره. همه امیدوارن که این واکسن به زودی بیاد، اما واقع بینانه اگه بخوایم نگاه کنیم شاید زودتر از همون پایان سال 2020 به این دستاورد نرسیم. واکسن آکسفورد رو اشاره کردیم. خب ما چند روز پیش در اخبار هم دیدیم که یک وقفه 4 روزه‌ای بود به خاطر اینکه یکی از افرادی که ابتلا داشت در واقع واکسینه شده بود مبتلا شد به یک بیماری نخاعی که اون رو وابسته به واکسن می‌دونستن. البته بعد از چند روز خیلی زود این در واقع اطمینان کسب پیدا کردن که این واکسن سیف هست و میتونه تحقیقات ادامه پیدا کنه. اما صحبت همین است که این وقفه هایی که قابل پیش بینی هم نیست، میتونه در یک جامعه آماری که شما بالای 10,000 نفر مشخصا واکسن آکسفورد رو دارید امتحان میکنید یا واکسن های دیگه، این وقفه ها به هر حال باعث میشه که یک تأخیری بیاندازه برای اینکه ما برسیم به جواب فاز 3 و بعد از اون تاییدیه نهایی برای توزیع عمومی. ممنونم از شما ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل از آکسفورد با ما. در دوحه قطر مذاکرات بین دولت افغانستان و طالبان برای دستیابی به صلح ادامه داره. این در حالیه که در درگیری‌های قندوز چند سرباز دولتی و شماری از نیروهای طالبان کشته شدند. دولت افغانستان میگه از زمان آغاز مذاکرات حملات طالبان هم بیشتر شده، در حالی که قرار بود با آغاز مذاکرات آتش بس برقرار بشه. اول بریم به افغانستان تا در مورد جزئیات انفجار و درگیری‌های امروز و واکنش‌های بیشتر بدونیم و بعد به دوحه قطر هم خواهیم رفت. همکارانم جواد تیموری از کابل و نرگس هورخش از دوحه با ما هستند. جواد، با تو شروع می‌کنیم، از تازه ترین ها بگو. خب افغانستان این روزهای سخت و خشونتبار را میگذرانه. همین امروز از شمال تا جنوب افغانستان گواه خشونت‌ها و نبردها بوده. در ولایت پکتیا دومین یا مقام پلیس جانباخت در حمله طالبان و در شمال افغانستان در مزار شریف یک فرمانده مرتبط به اداره امنیت ملی افغانستان در ماین کنار جاده‌ای زخمی شد و 9 همراهش هم زخمی شدند و یک تن کشته شدند. در شمال شرق افغانستان در ولایت قندوز وزارت دفاع ملی افغانستان میگه که در حمله هوایی 30 تن از اعضای طالبان کشته شدند به شمول فرماندهان ارشد آن و 8 تن آنان زخمی شدند. اما طالبان میگویند که در این بمباران مردم ملکی کشته شده و بیشتر مناطق مسکونی هدف بمباردمان نیروهای دولتی افغانستان قرار گرفته. اما وزارت دفاع ملی میگه که آنان قرارگاه طالبان را هدف قرار دادند و در مورد تلفات افراد ملکی تحقیقات را انجام میدن. این در حالی است که گفتگوها در قطر جریان داره، اما در افغانستان میدانهای جنگ گرم است و همکنون در 14 ولایت افغانستان درگیری ها جریان داره و این درگیری ها منجر به کشته شدن 10 فرد ملکی و نظامی شده است. نرگس، در دوحه باید شرایط خیلی عجیبی باشه که اونجا طالبان دارن با دولت افغانستان مذاکره میکنن و در خود افغانستان 30 تا عضو طالبان کشته شدن.
بله، البته دولت افغانستان و طالبان بارها در چند روز گذشته تاکید کردند که خشونت ها را کاهش میدن. دولت افغانستان گفته که و خواست اصلی دولت افغانستان هم کاهش خشونت و آتشبس بشردوستانه است که از طالبان خواسته که هر چیز زودتر آتشبس اعلام بکنن. اما طالبان در مصاحبه‌ای که من با آقای نعیم داشتم و با برخی از چهره های طالبان صحبت کردیم، اونا گفتن که همکنون خشونت ها کاهش پیدا کرده و گفته اونا حمله های انتحاری و انفجاری که در ماه‌های گذشته انجام میشه در حال حاضر انجام نمیشه و این یعنی که خشونت ها کاهش پیدا کرده. اما با وجود همه اینها ما آنچه که میبینیم این هست که تغییری نه در گفتگوها به میان آمده، چنانچه که امروز هم هیچ نشستی وجود نداشت، هرچند قبلا گفته شده بود که نشست عمومی خواهند داشت تا نتیجه دستورالعمل را به مردم اعلام بکنن و بالاخره سرنوشت این دستورالعمل روشن بشه که تا حالا هیچ اقدامی در این زمینه انجام نشده. نرگس هورخش در دوحه قطر محل مذاکرات طالبان با دولت افغانستان و جواد تیموری خبرنگار ما از کابل، ممنونم از هر دوی شما. و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا، بدرود.